چیزایی که داریم میگین دلیل کافی برای طلاق نیست خانم. اگه دلیل دیگه داریم بفهمید. چه دلیل دیگه؟ شوهرتون معتاد باشه، کتکتون بزنه، خرجی نده. شاید تقصیر منه، شاید تقصیر رپه که پیچیدن کشیدن شده تفریح شب بیداد تا صبح پرواز رو کوش، بازم بیحال تو روز هدفون رو گوش. آره تقصیر ماست همسال من، اومدیم گفتیم همه حرفا رو ترس نداشتیم هیچی از هیچ کسی، اونم گوش داد به ماره از رو بی کسی. آره تقصیر ماست بچه طلاق تنهاست، زندگی سخت شده براش، اصلا تقصیر رپه. ننه بابا از هم جدا شدن اونم غمگینه، عرشه بیا بنده گردنم تقصیرها رو، ولی بذار کنار همه تصویرها رو. تصمیمای تو بود بچه تو لشکر، تو بودی که ندیدی شرچی که سعی کرد. برو یه روز اومدی با من می‌خواستی زندگی کنی، امروز نمی‌خوای زندگی کنی. وقتی ترجیح میدی بلند شی بریم اون ترجیح میدی یعنی چه؟ این کاری که ما تو با هم شروع کردیم حاج آقا ماشه اینا تقصیر منه، همه سیاهی و تقصیر منه. بساز ازم یه تصویر بد، هی ما که نمیشیم هیچ تقصیر توه، تقصیر جامعه است، نبودی به پاشالا بچه حامل از تقصیر توه. تقصیر مدرسه است، آموزش بده که میچرخه دست به دست، تقصیر توه. میگی تقصیر رپه چون رپ شده مهمتر از تکلیف شبش. اگه مقصر منم قلمو بشکم فقط جلو پام، بیا بذار یه راه بهتر. یادم میاد بچه بودم بابا میگفت عراجیف و گوش نکن ببین حالا چطور دنیا چرخیده، داره بابا به بچهش میگه حرفای خود من از عراجیف هستم. به قول پاک ما ها مثل علف هستیم، آسفالتو جر دادیم، حالا با سختی سر بالا گرفتیم، از همه داغتریم. جان که له کنی و بگو آفرین. باشه اینا تقصیر منه، همه سیاهی و تقصیر منه. بساز ازم یه تصویر بد، هی ما که نمیشیم هیچ تصویر حرف تو. اینه کار دستی من که بکشم جو و سمت رود خونه پس همه رو بنده تقصیر من، ما که نمیشیم هیچ تسلیم حرف تو. ما که نمیشیم هیچ تسلیم حرف تو. ما که نمیشیم هیچ تسلیم حرف تو. همه چیز باید توافق بشه خانم.